آخرین آنلاین بودن شما را در واتساپ که ها دیده می تواند و که ها دیده نمی تواند. این به دست شماست. بریم روی آموزش. قبل از آموزش دادن صفحه ما را سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی ما از همه اولتر آگاه شوید. اگر شما می خواهید از آنلاین بودن شما کسی آگاه نشود، تنظیماتی که برای شما آموزش می دهم این را حتما فعال کنید. بریم بالای واتساپ تا برای شما آموزش دهم. از اینجا واتساپ خود را پیدا کرده بالای واتساپ خود کلیک میکنیم. از اینجا بالای 3 نقطه که در بالا وجود دارد این را کلیک کرده و در پایین بالای تنظیمات کلیک میکنیم. از اینجا حریم خصوصی را پیدا کرده بالای از این کلیک میکنیم و در اینجا آخرین بازدید و آنلاین بودن بالای از این کلیک کرده و از اینجا ما بالای هیچ کس که در پایین است این را فعال می سازیم و از این بعد کسی اجازه ندارد که آنلاین بودن ما را ببیند. اگر ویدیو خوشتان آمد لایک سابسکرایب از یادتان نرود.